توی این مسیری که اومدیم اینقدر باد می اومد، اینقدر گرد و خاک بود که دیگه اصلا اینجا وای نسانیم. از شیراز اومدیم سمت استان کرمان با آقا احسان. اومدیم شهر بابک، 38 کیلومتری شهر بابک، یه روستای خیلی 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 قدیمی، یکی از قدیمی ترین روستاهای ایران، روستای میمند، روستای دستکند میمند. بازم اینجا خیلی باد میاد، امیدوارم که صدام خوب باشه. یه 2 روز اینجا هستیم، این منطقه رو بهتون نشون میدیم، جای خیلی قشنگیه. خب اقامتگاهی که امشب و اینجا میخوام بمونیم. اینم از داخل خیلی قشنگه. دیگه احتمالا تو فصل سرما کرسی زیرش میذاشتن، اینا آتیش درست میکنن، زغال میذاشتن. جالبه. چند نمونه از این روستاهای دستکند توی ایران هست، ولی مهمترین و قدیمی ترینشون روستای میمنده. تقریبا از شیراز 450 کیلومتر بود. اومدیم از جاده اصفهان، بعدم از قادرآباد اومدیم شهر بابک و از شهر بابک هم که اومدیم روستای میمند. شمال غرب استان کرمان میشه این روستا. هواش هم خنک، یعنی فکر میکنیم ما اومدیم توی کویر ولی کوهستانی. اینجا هوا هم واقعا خنک، فکر کنم ارتفاعش از سطح دریا حدوداً 2220 باشه حدوداً. این رنگ سیاه به خاطر آتیشی که توی اتاق میکردن جور شده. اینو بهش کلیدون میگن که پشت در میذاشتن که درها رو قفل میکردن. اینم کلیدشه، اینم که پشت درگیر میکرد که میبینید الان قفله. هر کلیدی هم فرق کرده، اون یکی دیگه هم بیار، میبینید شکلش فرق کرده. اصلا بنداز بازش کن. خب اینجوری میره داخل و یکم به بالا متمایل میشه و اینجوری باز میشه. اگه ببینید این قسمت ببینید چجوریه، میره اونجا و از اینجا باز میاریمش بیرون. الان قفل شد. آره قفل. خب این قسمت رو که میبینید سوراخه، این قسمت کلیدون رو میذاشتن و از اینجا دستشون رو میبردن، اون کلید رو مینداختن و باز میکردن، در باز میشد و میرفتن توی اتاق. این قسمت رو بهش کیچه میگن. این روستا 407 تا کیچه داره و 2560 تا هم اتاق داره. یه چیز جالب دیگه هم در مورد این خونه این که تفاوت دما داره. الان 5 درجه داخل خنک‌تره، توی فصل سردم 5 درجه گرم‌تره. خب نهارم برامون آوردن. این بزقرمه است که اصلا من فکر میکردم یه چیز دیگه است، یه چیز دیگه آوردن. میگه گوشت و چی بود؟ کشک. گوشت و کشک. اینم که نون محلی همینجا، نون کرنا بهش میگن. اینم که کشمش پلو برا منه. بخوریم ببینیم چجوره. البته حالا کشمش پلوی که من خوردم، حالا احسان بخوره بزقرمه رو ببینیم خوشش میاد یا نه. احسان چطور بود؟
حالا طعم عجیبی داشت، طعم گوش میداد داخل کشک. خوشمزه بود یعنی؟ خوشمزه بود و سنگین، خیلی سنگین بود. نون خیلی جالبی هم داشت. نون کرنا. حالا ببینیم فردا میتونن برامون درست کنن، اون جالبیه. روستا هم بیشتر فصل زمستون می اومدن توش زندگی میکردن، بهار و تابستون میرفتن توی دشت، دام داشتن، بیشتر دامدار بودن، میرفتن توی دشت و زمستون هم می اومدن اینجا زندگی میکردن. الان هم 20 خانواده بیشتر نیستن، توی زمستون بیشتر میشه، یه عده دیگه هم باز میان با داماشون میان. سال 2005 هم این روستا به خاطر اینکه بافتش حفظ شده و هنوزم از سالهای خیلی دور تا الان داخلش دارن زندگی میکنن، جایزه ملینا مرکوری رو به عنوان 7مین منظر فرهنگی، طبیعی و تاریخی گرفته. سال 2015 هم این روستا ثبت میراث جهانی یونسکو شده. خونه ها رو اگه اینجا نگاه کنید تقریبا فکر کنم 4 تا 5 طبقه از خونه. حالا این قسمت ها چون ضخامت کمتر شده کمتره، هرچی بریم سمت اون پایین تر بیشتر هست. قدمت این روستا هم طبق تحقیقاتی که انجام دادن بین 3 تا 12,000 سال تخمین زدن، یعنی توی 3 دوره ساخته شده اینجا، 3 دوره مختلف. واقعا یه جای بی‌نظیره، یه جایی که حتما باید بیاید از نزدیک ببینید. بین این همه کوهی که این اطرافه اومدن یه قسمتی رو انتخاب کردن که حالا این قسمت کلا میگن گدازهای آتشفشان نزدیکیه، اومدن این قسمت رو انتخاب کردن. هم مقاوم بوده در برابر زلزله، فهمیدن که اینجا مقاومه، و هم حفاریش راحت بوده که میتونستن راحت حفاری کنن اینجا رو و این دستگنده رو، این خونه ها رو درست کنن. این هم از اتاقی که امشب داخلش میخوابیم. اون پایینی رستوران و کافی شاپ بود، این دیگه اتاق خوابه. بسیار زیبا و جالب، سقف سیاه، تخت و 3 تا 4 تا تشک، یا آسک هم اینجا هست. خیلی قشنگه، جای همتون خالی. اینم از شام امشب، خوراک بادمجون، تخم مرغ. اینم بهش میگن اسپار، انگار همون ماست چکیده است. اینم که کرنونون. خب
گرفتیم ویدیوهای امروز خیلی باد میومد دیگه نتونستیم تصویر هوایی بگیریم. تصویر هوایی رو گذاشتیم دیگه برای فردا. آتشکده، حموم، مدرسه حسینی، مسجد روستا رو هم فردا بهتون نشون میدم. یه اشکفت قدیمی است که نگاره های 12,000 ساله توی اون اشکفته. اگر شد حتما میریم صبح اونجا رو هم میبینیم. تقریبا 1 ساعت مسیرش هست. ببینیم چی میشه حالا. طوفانه امروزم 35 کیلومتر در ساعت سرعت وزش باد. با این وضعیت فکر نکنم بتونیم تصاویر هوایی بگیریم. حالا ببینیم چی میشه. خب صبحونه هم که دیگه مشخصه چیه. پنیر، کره، گوجه، خیار، مربا. اینم که خودم آوردم. معجون علی آقا جان زاده. شکلات و ارده و شیره با کره بادام زمینی. قاطی شده معلوم نیست چی میشه. بمب انرژی. قرمه و تخم مرغ آوردم. احسان من میخوام برات تعریف کن برای من. در این فضای زیبا واقعا جاتون خالی. حالا بریم یه آتشکده است با حموم. اینا رو بهتون نشون بدم. یکی از اهالی روستا هم هستن، یه توضیحاتی برام بدن البته که باشنشون. رسیدیم پیش آقای شمس الدینی از اهالی روستا که چند سال آقای شمس الدینی اینجا هستید؟ بنده 68 سال سنمه. آموزش پرورشی بودم. بعد از بازنشستگی من اینجا دعوت شدم. کار من در میمن خسته کننده مغز مردم، راهنمای تور. خب اینقدر باد می اومد دیگه ما مجبور شدیم بریم مزاحم آقای شمس الدین بشیم، بریم خونهشون که توضیحاتی رو در مورد اینجا بدم. بفهم. این راه گفتن کیچه، تو همین کیچه 3 ساحه مالکه، تنها من نیستم. خونه 3 نفره. بله ما 3 خانواده. 1 2 3. بندم کیجا زندگی میکنم. به اونم ابتدای محصل بودم. خیلی هم سخت و الانم الحمدلله همه چی داریم. شاکر خدا نیستیم. الان به خانه ما خوش آمدین شما. قربان شما. باد می اومد اومدیم داخل خونه. بفرمایید. خوش آمدین به روستای صخره‌ای دستکند منظر فرهنگی علمی میمن. درود خداوند بر شما. این روستایی را که حضور دارین به تشریف آوردین نامش میمند از می انگور گرفته شده. می میخوردند و می کندند. حالا در میمند شما حضور دارین دارای 400 تا کیچه 2800 اتاق. کیچه با کوچه فرق میکنه. وقتی شما تو کوچه ها میرین از 2 مسیر باز، وقتی وارد کیچه های میمن شدین بنبست. از ورودی تا جای درگاه خونه را گفتن کیچه. میمندی ها 3 کوچ داشتن و دارن. بهار میرن در دشت برای جمع‌آوری محصولات لبنی، دامی، کشک و روغن و اینها. تابستون تیرماه که شیر کم میشده میرفتن پشت این کوه ها برای جمع‌آوری محصولات باقی. دامی و باقی را بهار و تابستان در این خونه انباشته میکردن. مثل مورچه از انباشته شدن خوشبار زمستان میخورن. سکونت زمستانی به این خاطر گفته منظر فرهنگی علمی. آخرین خونه هم در میمن کنده شده 230 سال پیش، مسجد میمن. 230 سال؟ بله 230 سال. حالا مسجد 110 متر مربع مساحت شد و جالب اینه که 200 سال پیش 230 سال پیش که ساخته 3 تا ستون باقی گذاشته مثل پایه چراغدین با دست ساخته نشده. مسجد میمن سال مرغ نشسته مرغ سعادت چو بر سروانی بکنده از مکان سجود ربانی. نوشته ناظم عاقل تاریخش به ابجد آمده ارحسام دینی. حروف ابجد مرغ غین 1000 ر 200 میم 40 1240 مسجد میمن. بعد از این خونه در میمن کنده نشده.
جمعیت اینجا چقدر بوده؟ بیشترین جمعیتی که داشته؟ جمعیت سالای 40 تا 55 جمعیت بالغ بر 5000 خورده نفر رو درا نوشته. از اینکه 240 نفر 250 نفر دانش آموز داشتن که اینجا همان پهلوی چراغ‌نوش و برق اوایل انقلاب وارد میمن شده. این روستا تا 1327 مکتبی بوده. قرآن به صورت تنوین ان اون بخواد سوره قل اعوذ یاد شما بده، میگه قافلان بر قل عین او بر اوزاد بر ذو قل اعوذ هجی میکردن. میگه خوشا میمند و وصل کوه سورش، خوشا گلپونه های جوی بارش، خوشا دستکنده های بی مثالش، خوشا آواز قمری و هزارش، خوشا بر مردمان و هوشیارش، خوشا بر دکترای بشمش. ممنون، زحمت کشیدید، در خدمتتونیم. خب اینم از آتشکده. بریم داخل. تنها خونه بوده که توی این روستا آتشدان داشته. این دوتا، این هم مال حموم قدیمی، حالا بهتون نشون میدم جاشو کجا بوده. این هم خمره های قدیمیه. این قسمت هم که یه سری ابزارالات دیگه، این گرجین یا برجین. این چه؟ کاسه چوبی شیردوشی. این هم یه قسمت دیگه از این خونه که تبدیلش کردن به موزه. یه سری ترشی هست گذاشتن اینجا. یه دلیل دیگه این سیاهی روی سقف هم دفع حشرات موذی رو میکرده، به خاطر همین این کار انجام میدادن. یعنی مار و عقرب و روتیل و اینا دیگه وارد خونه نمیشده. این قسمت هم حموم این روستا هست که توی پایین ترین سطح روستا قرار گرفته، یعنی از همه خونه ها پایین تره. حالا بریم داخل رو هم بهتون نشون بدم. خب این هم از حموم روستا. کلن دیواراشو با ساروج گرفته بودن، چون دیگه اینجا رطوبت بوده و نمیشده که همون جنس اصلی خودش باشه. این هم حوضچه آب سرده که وقتی میخواستن برن بیرون پاشون رو میزدن داخل، دمای بدنشون متعادل بشه برن بیرون. اینطوری بگیم بهتره. و از این قسمت آب کثیف خارج میشده. قسمت اصلی حموم هم که اینجا هست، حوضچه آب سرد و آب گرم. اینجا هم که نشستن و خودشونو تمیز میکردن. اینجا حوضچه آب گرمه. اون دیگه که توی موزه نشون دادم اینجا بوده. زیرش آتیش روشن میکردن، آب گرم رو بر میداشتن، از اینجا میومدن با آب سردی که اینجا هست. این هم حوضچه آب سرد با اینجا مخلوطش میکردن که آب ولرمش رو بتونن خودشونو بشونن. این قسمت هم اون آبی که میومده پایین از اینجا بوده. این هم یه نورگیره اینجا. و یه چیز جالب دیگه هم که توی حمومای جدیدتر هم میبینید، اون قسمتی که آتیش میکردن زیرش یه راه گربه رو هست که میومده این قسمت کامل به صورت موازی اینجا رد میشده و میومده دود اون آتیش از اینجا میومده میرفته بیرون. مشخص اینجا، البته اینجا بسته بوده، الان به این شکل در اومده. اینجا هم که یه نورگیر هست. اون زمان یه همچین چیزی رو درست کردم واقعا، حالا مربوط به 3-4 هزار سال پیش فکر نمی کنم باشه، ولی حالا برای هر وقت است جالب درست کردن. اینجا هم که مخصوص نظافت بوده. یه توضیح هم بدیم در مورد آیین مهرپرستی، آیینی که قبل از زرتشت بوده که یه ارتباط خیلی عمیقی بین این آیین همون مهرپرستی و کوه و صخره بوده. چرا میومدن حالا این خونه هاشون و معابدشون رو توی کوه و صخره درست میکردن؟ چون اعتقاد داشتن که مهر یا میترا از تخت سنگ متولد میشه و به خاطر همین میبینید که دیگه اینجا اومدن خونه ها رو توی بلندی تقریبا
و توی دل کوه کندن. اوج گسترش آیین مهرپرستی یا همون میترائیسم هم توی دوره اشکانیان بوده که حدوداً 470 سال حکومت کردن. اون دو تا از پادشاه‌های معروفش هم مهرداد اول هم مهرداد دوم خودشون رو برگزیده ایزد مهر میدونستن. خب دیگه اون اشکفت و غاری که می‌خواستیم بریم نمیریم، چون یکی از بچه‌ها اینجا یه عکس نشون داد، فقط یه نگاره کوچیک بود که گفت باید بقیه‌اش رو دنبالش بگردید و پیدا کنید. واقعا دیگه بخوام یک ساعت و نیم مسیر هست تا بریم اونجا دنبال سنگنگاره هم بگردیم که دیگه طول میکشه. عکسشو میذارم اینجا ببینید. این نقش نگارها مربوط به 12,000 سال پیش هست. یه چیز جالبی هم بالای این اتاقایی که توی این روستا هست بهتون نشون بدم. بهش میگن قایمدون که به عنوان حالا جایی که آذوقه‌هاشون رو نگهداری میکردن درست کرده بودن. این قسمت کیچه بوده و خونه‌شون بوده و اینجا هم که اون قایمدون بوده که انبارشون بوده دیگه. چیزایی که جمع‌آوری میکردن توی بهار و تابستون اینجا نگه میداشتن. سقفش هم ریخته متاسفانه، نمیشه به داخل. خب تصاویر هوایی رو هم که خدا رو شکر هوا بهتر شد، باد کمتر شد، تونستیم بگیریم که دیدید دیگه توی ویدیو. الان داره احسان پرنده رو میاره پایین و بریم دیگه. احتمالاً بریم یه روستای پیش اوستا، شاید بریم اونجا، بعدا میریم شهر بابک. اقامتگاه اینجا هم برای هر نفر با صبحونه 200 تومن بود که بد نبود، هم کف خواب داشت هم تختم داشت که اوکی بود به نظر من. برای کسی که واقعا علاقه داره به یه همچین جایی که به نظر من دیدنش خالی از لطف نیست، جای خوبیه. یک روز بیای یک گشتی بزنید و برید. اینم آقا احسان. تقریبا یه 35 کیلومتری از میمن به سمت روستای پیش اوستا فکر کنم بوده. پیش اوستا بوده، ولی الان احسان یه سرچ کرد گفت پیشستا بهش میگن. یه سری دستکند است که میگن مال زرتشتی ها بوده که اونایی که میومدن اینجا معبدای زرتشتی بیشتر. این قسمت مشخص، حالا میریم بالاتر بهتون نشون میدم. اینجا این قسمت محرابیه که اون آخر میتونید ببینید محراب زرتشتی ها بوده. اینجا هم یه سری سوراخ ها هست. حالا چیزی که احسان خوند احتمالاً میگه برای مشعل بوده و اینجا هم برای آتیش بوده. این هم که محراب. صدا چه میپیچه. اینجا هم باز شاید آتیش یا حالا چیزای دیگه و یه سری سوراخ دیگه هم اینجا. صدا عجیب میپیچه ها. اونجا هم باز چند تا سوراخه. اون قسمت اینجا هم محراب. دو طرفش هم که اتاق بوده به این شکل. اونجا هم یکی دیگه. کوچیک‌تره این. جویندگان مکانهای ناشناخته.
علی و احسان. چرا واقعا توی شهر خیلی باحال شدی. تقریبا شبیه به همون روستای میمنده. این یکی از انبارها بود، الان هم کاه توش ریختن. اونجا هم باز پایین هم هست، این هم که خود روستا. از این دستکنده مشخص میشه که کلا این منطقه جزو مناطق قدیمی ایران، جزو اولین سکونتگاه‌های بشریه که اونا رو می‌بینید حالا اینجا با سنگ درست کردن. هنوز اون زمان نمیتونستن این کارو کنن و میرفتن توی کوه درست میکردن. معبد اوستا هم که همین قسمتی بود که محراب داشت، نشون میده که یکی از جاهای مهم بوده برای این منطقه. محراب هم رو به شمال غربی میشد، درسته؟ بریم الان سمت شهر بابک. بریم شهر بابک چه خبره. خب رسیدیم شهر بابک، یه نهار خوردیم، می‌خواستیم بریم دشت ریواز که پرسیدیم گفتن خشک شده دیگه، فایده نداشت دیگه بریم. اومدیم عمارت موسی خانی که یه عمارت تاریخیه، پشت سرمه، درش هم بسته است. نتونستیم بریم داخل این عمارت رو هم ببینیم که اینجا رو هم دیگه گرفته باشیم. شهر بابک هم مربوط میشه به دوره ساسانیان. یه تاریخ کوچکی ازش بگم، بابک پسر ساسان، پدر اردشیر اول، اردشیر بابکان، حاکم این شهر بوده اون زمان. هیچ چیزی هم نداره دیگه. من پرسیدم از یکی از اهالی، گفتن که چیزی نداره، تو سرچ هم کردیم که چیزی نبود. نمیدونم حالا. امیدوارم که از این ویدیو هم خوشتون اومده باشه و لذت برده باشید. احسان تا درودی دیگر بدرود. دمت گرم که اومدی. منتظر ویدیوهای بعدی باشید. تا ویدیو بعد، فعلا.